به نام خدا، از قرارداد هستم با یک فیلم آموزشی جذاب دیگه که توصیه میکنم حتما این فیلم رو تا انتها مشاهده بفرمایید. انشالله هر جا هستین دلتون شاد، تنتون سلامت باشه انشالله. امید خدا بریم یک ستاپ معاملاتی ناب مثل خود شما عزیزان که ناب هستین در روز جمعه روی جفت ارز GBP USD و پوند انگلیس رو بر دلار آمریکا میخوایم با همدیگه بررسی کنیم کندل به کندل، طبق استراتژی پیشرفته کندل به کندل خودمون، کندل به کندل که آرزوی هر تریدریه که بتونه نواحیه که احتمال میده قیمت به اون نواحی واکنش پیدا کنه، اونجا بتونه پوزیشن های سل و بای خودش اونجا انجام بده. بریم اینجا ببینیم چه اتفاقی قشنگ قراره بیفته در روز جمعه، زمانی که مارکت دقیقاً بازگشایی میشه. دقیقاً از همینجا اگه اشتباه نکنم اینجا دیگه مارکت شروع میشه بازگشایی کردن، همینجا دقیقاً. ببینید کندل به کندل، این کندل لوش اومده پایینتر، اینجا هایش میره بالاتر قرار میگیره، اینجا میاد پایینتر. پس بنابراین ایندیوسمنت من کجا میشه؟ ایندیوسمنت من این ایندیوسمنت منه بچه‌ها، نگاه کنید. این دقیقاً ایندیوسمنت منه. کندل به کندل با هم دیگه میریم تا انتها. همراه من باشید و ببینید معجزه این سبک چقدر جالبه و چقدر شما راحت میتونید مارکت کف دستتون باشه. اینجا دقیقاً میاد، این دیسپنت من تاچ میکنه و یک دونه لو به من اینجا میده و هیچ اتفاق دیگه نمیفته. به هر حال همجوری میکشه میره بالا، کاری بهش نداریم. این لوی من اینجا چی میشه؟ میاد شکسته میشه با بدنه و یک چنج آف کاراکتر چیه؟ برای من میذارم، من بهش میگم BOS، فرقی نمیکنه، BOS اتفاق میفته. ببین پس ساختار من این یک حرکت کندلی بود که من داشتم. از حرکت کندلی میام ایندیوسمنت همون چیکار میکنم؟ پیدا میکنم کف پایین‌تر از کف قبلی. آخرین ایندیوسمنت من اینجاست، نزدیکترین ایندیوسمنت من یک کف اینجاست. حالا که میاد تاچ میشه لو رو به من میده، باید صبر کنم. لو من میاد چیکار میشه؟ با بدنه محکم میاد چیکار میشه؟ میشکنه. ضمنی که این حتی شکست من با چی رخ داده؟ با FVG. حتی نگاه این با FVG. پس این ناحیه که من دارم اینجا اینو می‌نویسم FVG و با رنگ حالا خاکستری هم نشونش میدیم. دقیقاً میشه اینجا FVG. من اولین چیزی که دارم اینجا یک های به من میده. این های منه. روند نزولی دیگه. ما در 3 تا ناحیه وارد معامله میشیم. یک، بریکر بلاک. این قبلا پی آی من بوده دیگه. خب همین رو از همینجا میگیرم میکشمش اینجا. این میشه ناحیه بریکر بلاک من. خوب نگاه کنید بچه‌ها. این میشه ناحیه بریکر بلاک من که با رنگ آبی هم نشونش میدم. این میشه بریکر بلاک من. اینجا ایندیوسمنت من کجا میشه توی دل این؟ ایندیوسمنت من دقیقاً اینجا رفته دیگه، اینجا من رفته بالا، دقیقاً میشه اینجا. این میشه ناحیه ایندیوسمنت من، IDM من که من با رنگ نارنجی نشونش میدم. ببینید چقدر شما با این ستاپ معاملاتی و اگر واقعاً عرضه و تقاضا هم برید یاد بگیرید دیگه مارکت کف دستتونه بچه‌ها. اینقدر دیگه از مارکت نمیترسید. خوبیه سبک استراتژی من و شما اینه بچه‌ها که ما از مارکت جلوتریم. یعنی وقتی میاد بریک بلاک زده میشه تازه اینجا ما این فرش آبی رو براش پهن میکنیم، این ناحیه رو واسه خودمون در نظر میگیریم. قبل از این که کندل ها به این ناحیه برسند ما میدونیم این ناحیه خیلی مهمیه و احتمال میدیم قیمت اینجا واکنش داشته باشه. باید تاییدیه خودمون رو بگیریم. تا زمانی هم FVG رو توش دارم، این شکست پرقدرت، هم بریک بلاک رو توش دارم و از همه مهمتر که اینجا من برام خیلی مهمه، این سقف بریک بلاک من نباید با بدنه بشکنه. اگه با بدنه بشکنه دیگه اینو نباید ادامش بدم. این دیگه با فول بادی پر شده و تاریخ انقضاش رسیده، باید سریعا پاکش کنم. اینجا میاد تازه چیکار میکنه؟ شادو به شادو. یعنی این شکست‌های فیک منه. پس اینا نشون میده که فقط اومدن استاپا رو جمع کنن و این ناحیه همچنان میتونه معتبر باشه، همچنان که ما تاییدیه ورود رو در کجا میگیریم؟ در تایم فریم پایینتر میگیریم که بتونیم زودتر وارد معامله بشیم،
و اینجا همونطور که مشاهده میکنید دقیقا از تو خود ناحیه بریک بلاک شروع میکنه به ریزش کردن و بعد از که اینجا تازه میریزه همونطور که اینجا مشاهده میکنید کف پایین‌تر از کف قبلی. ببینید چقدر خوبه که این نواحی بیاد با شادو به شادو بشه. حالا من کلمه رید رو به کار نمیبرم چون رید فقط در نواحی پی آی باید استفاده بشه. ما در نواحی بریک بلاک و نواحی ایندیوسمنت نمیگیم حالا رید. از این چقدر قشنگ اینجا شادو به شادو میشه، شادو به شادو. این دار نمیخواد اینا بشکنن، این زور ندارن. لگ پر قدرت داره میاد پایین، لگ بعدی قدرت این لگو واسه من و شما باید تایید کنه. همونطور که مشاهده میکنین برگشت خاصی نداره، این نمیتونه برگرده. اینجا هیچ شکستی با بدن رخ نمیده و در اینجا شروع میکنه به ریزش کردن. اینم آخرین ایندیوسمنت منه. پس ما میدیم که روند ما کاملا نزولیه. ببین کف پایین‌تر از کف قبلی، ایندیوسمنت من اینجاست، حتی این رو تاچش نمیکنه. و من اگه اینجا حالا بخوام وارد یک معامله هم بخوام بشم، میرم در تایم 1 دقیقه. اینجا نگاه کنید دقیقاً توی 1 دقیقه میاد اینو میشکنه، ولی چون این ناحیه 5 دقیقه منه، پس باید توسط خود کندل 5 دقیقه شکسته بشه. این اولین نکته توجه داشته باشید. و جالبه وقتی شما روند ما در تایم 5 دقیقه نزولیه اما در تایم 1 دقیقه صعودیه، این چرخش تایم فریم اینقدر مهمه و شما باید اینقدر اینو یاد بگیرید. همینجا نگاه کنید آخرین کف من میاد قشنگ میشکنه و دوباره برمیگرده و یک کندل برگشتی خیلی خوب پرقدرت و با شکست اینا میتونیم وارد معامله بشیم و استاپ رو بالا بذاریم که یک بارم اینجا اومده استاپ ها رو جمع کرده. خود همین تو تایم فریم بالا یک پین باره، خود همین در تایم فریم بالا چیه؟ یک پین بار خیلی قشنگی داره رخ میده و اینجا هم همینطور و بعد شروع میکنه به ریزش کردن. حالا در تایم 5 دقیقه من میخوام برم ادامه ماجرا رو داشته باشیم با هم دیگه. همونطور که مشاهده میکنید اینجا نگاه کنید دقیقاً چه اتفاقی میفته. باز کف پایین‌تر از کف قبلی، ایندیوسمنت من اینجا آپدیت میشه. من هنوز هیچ کف دیگه ای ندارم. در ناحیه بریک بلاک من سلر هستم، ناحیه من سله و باز دوباره اینجا همونطور که مشاهده میکنید اینجا حرکت کندلی میاد پایین میره بالا، میاد پایین میره بالا. اینجا ایندیوسمنت من چی میشه؟ آپدیت میشه. یک دونه لو اینجا چیه؟ بگید به من. میده. این ایندیوسمنت منه، میاد زده میشه. خوب نگاه کنید بچه‌ها. ایندیوسمنت من دوباره مجددا من 2 تا کندل دیگه برم پایین‌تر، این رید حساب نمیشه. حواستون باشه اینو نگین ریده. کندل های بعدی میان این رو چیکار میکنن؟ پرش میکنن. پس بنابراین من اینجا مجددا بیو اس دارم، در راستای روند نزولی منم هست. وقتی بیو اس میزنه بلافاصله یک دونه های واسه من چی میشه؟ اینجا کاشته میشه. باز اینجا میشه یک ناحیه بریک بلاک، یک ناحیه پی آی. اگه دقت کرده باشین نواحی پی آی من و نواحی بریک بلاک من تو دل همدیگه هستن. یعنی کلا این ناحیه خیلی ناحیه پرقدرتیه. هم اینجا پی آی دارم، هم ناحیه بریک بلاک رو دارم چون اینجا شکسته دیگه. دقیقاً اینجا شکسته شده و اینجا دقیقاً یک ناحیه بسیار بسیار پرقدرتی رو من دارم که هر لحظه میتونه با بسته شدن یک کلوز کندل زیر این کندل من سلر بشم. ببینید اینجا دقیقاً خودش میاد و اینجا دوباره کف من چیکار میکنه؟ میشکنه. ببین چقدر زیبا. اینجا ناحیه پی آی منه و خیلی ناحیه بزرگی هم هست. حالا من این مقدار کوچیکش میکنم. اینجا دقیقاً همونطور که مشاهده دقیقاً این کندل میتونه تا اینجا بیادشه. حالا کاری هم بهش ندارم چون خیلی بزرگه، میتونیم حداقل کوچیکش کنیم که استاپامون ریزتر بشه. باز دوباره همینجوری مشاهده میکنید اینجا که وقتی میاد دقیقاً کفای ما رو میشکنه و میاد تو ناحیه خودش و باز دوباره همونطور که مشاهده میکنید ببین انتقال یک ریزش خیلی شارپی و این نشون میده که همچنان قدرت میتونه با سلرها باشه. خب همونطور که اینجا مشاهده میکنید دقیقاً دوباره لوی من اینجا کانفرم میشه. اینجا لوی من کانفرم میشه و باز من دوباره اینجا بیو اس دارم. روند همچنان نزولیه و من ناحیه پی آی من دقیقاً میاد اینجا قرار میگیره، بالاترین اینجا میشه دیگه. این هم که ناحیه خود بریک بلاک منم هستش و باز ببینید دقیقاً میاد تو ناحیه خود پی آی و شروع میکنه به ریزش کردن. خب اینکه حتما تایم خبری بوده و چقدر جالب که تایم خبری هم میاد و همین ناحیه پی آی ما احترام میذاره و دقیقاً از همینجا شروع میکنه. با که من بارها گفتم موقع خبرها من خودم به شخصه
ترید نمیکنم. استراتژی من در موقع خبرها معمولا 20 دقیقه نیم ساعت بعد از خبره که ستاد معاملاتیم باهاش شبیه و من بعد وارد معامله بشم. بارها گفتم باز هم چون خبر کاملا 50-50 و این دلیل نشه بگم به به بچه‌ها نگاه کنین چه استراتژی خوبی دارم که حتی موقع خبرها میتونین باهاش ترید کنین. نه، به هیچ عنوان موقع خبرها ترید نکنین. این چقدر شارپ میاد چون موقع خبرها واقعا استاپ لاس ها چون زده نمیشه ریسک بسیار بالایی داره و اسپید ها به شدت افزایش پیدا میکنه و ببینید چقدر زیبا میاد دوباره کف پایین از کف قبلی و دقیقاً ایندیوسمنت من در اینجا میشه. باز اینجا این ایندیوسمنت من میشه. ببینید چقدر زیبا که ما روند رو میدونیم کجاست، دیگه نباید بایر بشیم دم بدم بای بزنیم. ما میدونیم روند نزولیه. اینجا نگاه کنید دقیقاً اینجا دیگه کف پایین از کف قبلی نمیاد. این آخرین کف منه. اینجا اینا ما بهش میگیم نوای سم، نوای سم ما هستن. حالا من یک نکته خیلی جالب بخوام بهتون بگم، ببخشید اینجا کف منه. این نکته خیلی جالب بخوام بهتون بگم اینه، توی قسمت هایی که اینجور مواقع این آخرین کف منه، اینم آخرین سقف من تو این حالته. این که میگم سقف منظورم سقف ساختار نیست، سقف این لگه. این سقف این لگ منه، این کف این لگ منه. این اگه زده بشه خب باز داستانش متفاوت میشه. اگه این بیاد اینجا این دیسمنت من آپدیت میشه، اگه این کف زده بشه. اگه این دیسمنت تاچ بشه لوی من کانفرم میشه. وقتی پی آی تا کف ما خیلی فاصله پیدا میکنه بعضی وقتا ممکنه این لگ سعودی به خودش بگیره و بره بالا. این نکته توجه داشته باشین بچه‌ها. ممکن این همجوری چیکار کنه به عنوان مثال بره بالا. حالا آیا از قرض‌داده آیا ما میتونیم تو این لگی داره میره بالا و اینجا ما منتظر برگشت قیمت هستیم اینجاها تو تایم پایینتر تو این لگ ما وارد معامله بشیم؟ بله میشه، به شرطی که نسبت به این سبک نسبت به این استراتژی اینقدر مسلط بشید و ظرفیت ریسکشو داشته باشید. همین کار رو امروز می‌خوایم با هم دیگه انجام بدیم، یک ویدیو کاملا متفاوت. اینجا نگاه کنید چه اتفاقی میفته توی 5 دقیقه. این میره توی تایم دقیقاً 5 دقیقه خودش دیگه پی آی خودش هستش. خب اینجا نگاه کنید دقیقاً پی آی رو نگاه کنید همه داره ریت میشه. خب خیلی قشنگ. اینجا نگاه کنید دقیقاً میره توی لگ پی آی خودش قرار میگیره و بعد شروع میکنه به چی؟ به ریزش کردن. اینجا نگاه کنید قشنگ شروع میکنه به ریزش کردن. پس خیلی روند ما کاملا نزولی هم هستش و ادامه ماجرا که حتی باز شما اینجا این لوی شما کف شما بی او اس میشه. من فقط به شما توضیح بدم، نمیخوام چارت رو ولش کنم. اینجا نگاه کنید دقیقاً دوباره من اینجا بی او اس میشه، اینجا یک کف داشتم، اینجا پی آی من بوده، دقیقاً میاد اینجا بی او اس میشه و اینجا دقیقاً میشه نایه بریک بلاک من و دقیقاً اینجا میشه این که پاکش میکنم چون با فول بادی اومده زده و اینجا میشه نایه ایندیوسمنت من. ببین چقدر زیبا. این نایه آیدی من میشه، نایه ایندیوسمنت من هستش. اینجا مینویسم و دقیقاً اینجا نگاه کنید بچه‌ها بی او اس میشه. این نایه بی او اس منه، روند من کاملا نزولیه و خیلی زیبا میاد اینجا زده میشه و باز دوباره از همین نایه شروع میکنه به ریزش کردن. ببینید و تایم تموم میشه دیگه اصلا کلا. ببینید چقدر زیبا و کف فانت از کف قبلی میاد. روند کاملا نزولی نوایی. حالا من اینجا میخوام یک ویدیو متفاوت با هم دیگه داشته باشیم، کلا متفاوت باشه. همین قسمت رو من میام کاتش میکنم. وقتی که از یک کف تا یک سقف خیلی فاصله زیاده اینجا ما میتونیم تریدر بشیم توی تایم‌های پایین‌تر. این نایه 5 دقیقه است دیگه. اینجا شما میتونید تایم 1 دقیقه برید و اینجا تریدر خودتون داشته باشید. میشه این کار انجام داد، ولی من فقط انجامش میدم که قدرت این ستاپ رو به شما نشون بدم که چقدر جذابه و که شما مسلط بشین به این ستاپ چقدر میتونید در تایم‌های پایین‌تر هم چیکار کنید واسه خودتون ترید داشته باشید. خب ببخشید من اینترنتم قطع شد، عذرخواهی میکنم. اومدم تو تایم 1 دقیقه. من میخوام همون لگی که در تایم فریم 5 دقیقه از کفش میخواد بره تا سقف پی آش و شروع کنه به ریزش کردن، آیا ما میتونیم بعدها که مسلط شدیم به این ستاپ و خوب عرضه و تقاضا رو یاد گرفتیم و همین ساختار رو یاد گرفتیم بیایم این کار رو انجام بدیم؟ این تایم فریم بالا روند نزولیه، اما در چرخش تایم فریم حتی ولو در تایم 1 دقیقه بچه‌ها این جی بی پی یو سی ها حتی طلا هم نیستش،
ببین پس این ستاپ در تمام جفت ارزها در تمام تایم فریم ها به خوبی خوب داره جواب میده. اینجا نگاه کنید، من تایم میچرخونم تو تایم 1 دقیقه و اولین بار میام این کار برای شما عزیزان میکنم که بدونید که این کار رو در آینده میشه انجام داد. وقتی سقف و کفا خیلی از هم دیگه دور میشه و وقتی اینجا مارکت در 1 دقیقه آیا به من نشونهای بای میده من این کار رو بکنم؟ بله میتونید. حتی در روز جمعه طلا در تایم فریم 1 دقیقه من بعد از این میرم روش برای تایم 1 دقیقه طلا همین نمونه مثال برای شما عزیزان میزنم و ببینید که چقدر راحت میشه در تایم های کوچکتر ما اینجا بای های خیلی خوبی رو با هم دیگه داشته باشیم و چقدر به من و شما کمک میشه. اینجا نگاه کنیم دقیقاً استارت زده میشه، میره اینجا میاد سقف و تا سقف قبلی کف من اینجاست. خوب نگاه کنید این کف منه، این ایندیوسمنت منه، من فعلا کاری انجام نمیدم. خب بعد دوباره باز اینجا این کف نمیشکنه، هیچ های واسه من اینجا کانفرم نمیشه. دوباره سقف بالاتر سقف قبلی لوهای من میاد اینجا قرار میگیره، هیچ تاچ نمیشه. باز دوباره سقف بالاتر سقف قبلی لوی من میاد اینجا تاچ میشه و جالب این نمیتونه اینو بزنه، اینا دقیقاً مماس هم دیگه هستن و باز هم اینجا های من کانفرم نمیشه تا اینکه اینجا میاد پایین‌ترین قیمت اینجا تاچ میشه ایندیوسمنت من دقیقاً اینجا یک دونه های به من در 1 دقیقه میده. من حالا این رنگ توپک رو عوض میکنم که اشتباه نشه، این مال 5 دقیقه مال 1 دقیقه. اینجا نگاه کنید دقیقاً اینجا میاد میزنه. حالا من صبر میکنم، یا باید این کفم خورده بشه یا باید این سقفم زده بشه، نباید عجله بکنم. اینجا میاد سقف من با بدنه حتی با FVG میاد چی میشه؟ اینجا BOS میزنه. ببین روند من در تایم 5 دقیقه نزولیه اما در تایم 1 دقیقه صعودیه. خب کاملا طبیعیه دیگه. اگه ما منتظر هستیم که قیمت بره بالا و ما اینجا سلر بشیم باید احتمالا در تایم 1 دقیقه ما روند صعودی داشته باشیم. دقیقاً اینجا نگاه کنید همون کاری که کردیم اینجا دقیقاً میاد تو ناحیه بریک بلاک من. حالا اینجا چون خیلی این کنده سبز دیگه خیلی بلنده من خیلی کوچیک‌تر در نظر میگیرم. دقیقاً نگاه کنید میاد تو ناحیه بریک بلاک من و رشد میکنه میره بالا. اینجا من ایندیوسمنت دارم، ببین سقف بالاتر از سقف قبلی اینا میشه ایندیوسمنت های من. دوباره اینجا میاد به من های میده، این های من چی میشه؟ رید میشه. یعنی دقیقاً این های من اینجا چی شد؟ رید شد. و من اینو پاکش کنم و بک رید میشه دقیقاً اینجا من BOS با بدنه کندل دارم. این BOS با FVG خیلی مهمه بچه‌ها. روند من همچنان صعودیه و دقیقاً اینجا نگاه کنید، اینجا نگاه کنید دقیقاً این کف من میشه پیای من دیگه. اینجا نگاه کنید پیای منو به هیچ عنوان من استراتژی اصلا نمیخوام دستکاری کنم. اینا دقیقاً میشه تو من به همین کف که ببین دقیقاً کفش چی میشه؟ رید میشه و بعد این گلف میزنه. این گلف های بعد از رید به شدت برای ما مهمن. ببینید دقیقاً از اینجا به یک بلاکش برمیگرده میره بالا، اینجا دقیقاً این گلف روی پی آی و کف رو رید میکنه میره بالا و باز مجددا اینجا مشاهده کنید دوباره اینجا من پی آی دارم، سقف دارم، همونطور که مشاهده میکنید این پی آی منه، این سقف من بوده و باز من اینجا چی دارم؟ BOS دارم. ببین چقدر مهمه این BOS های من و باز من اینجا چی دارم؟ BOS دارم و اینجا دیگه میره تو ناحیه PI. اینجا حتی من میتونم دیگه وارد معامله نشم، ریسک نکنم، ولی نکنید باز هم ببینید در 1 دقیقه ما چه سودهایی میتونیم در طول یک روز داشته باشیم با این استراتژی، با این ستاپ ناب. ببینید این بریک بلاک منه، این بریک بلاک منه، اینا پی آی منه، اینجا از بریک بلاک برگشته. ببین چقدر قشنگ در 1 دقیقه من میتونم اینجا بایر باشم و برم اینجاها و چقدر زیبا. میتونید بعد اینجا بیاد چنج اف کاراکتر میده، هم 5 دقیقه من نزولیه هم 1 دقیقه من نزولیه. من همین رو میرم در جمعه در طلا. ببین این ما روز جمعه بود، GBUSC بود. ببین مثال های روز میزنم که شما اعتماد به نفس بگیرید تو مارکتتون. این روز پنجشنبه، روز جمعه، روز جمعه طلا. اینجا نگاه کنید بچه‌ها دقیقاً روز جمعه طلا. حالا جایی که جواب داده چون نمیخوام زیاد زمان ویدیو زیاد بشه، اینجا من یه کفی داشتم دقیقاً اینجا میاد BOS میزنه. اینا ریت نیست، اینا BOS چون اومده بعدش پشت بندش پر کرده ما بینا میگیم BOS، حواستون باشه. اینجا دقیقاً BOS میاد میزنه و این ناحیه من میشه ناحیه دقیقاً بریک بلاک من. این ناحیه میشه ناحیه بریک بلاک من و خیلی جالبه. من اگه همینو کاتش بکنم دقیقاً میارمش اینجا نگاه کنید میرم تو تایم 1 دقیقه. این روز جمعه است، ببینید چه قشنگی افتاده. اینجا در تایم 1 دقیقه اگه من بخوام معامله کنم در تایم 1 دقیقه دقیقاً من اینجا BOS دارم
و اینجا در تایم 1 دقیقه منم پی آیه، یعنی من روندم در تایم 5 دقیقه نزولی، در تایم 15 دقیقه نزولی، در تایم 1 دقیقه هم دقیقاً روند من اینجا کاملا نزولیه. یعنی من خودم اینجا در تایم 1 دقیقه BOS داشتم و اینجا دقیقاً تایم منم میشه چی؟ کاملا میشه نزولی و اینجا میشه پی آی من دقیقاً در تایم 1 دقیقه. میخوام اینو شما میگم، اینجا میشه دقیقاً پی آی من، پی آی 1 دقیقه من میشه و روند منم چی؟ اینجا نزوله. این پی آی 1 دقیقه منه و اونم بریک بلاک 5 دقیقه منه. هر دو روند چی ان؟ نزولی ان و بعد شروع میکنم به ریزش کردن. حالا اینجا نگاه کنید چه اتفاق قشنگی میفته. اینجا وقتی اینجا میاد پایین، وقتی هر دو نزولی ان، اینجا سلش خیلی عالیه. چقدر خوبه که نایه بریک بلاک تو 5 دقیقه باشه و همون نایه بشه سقف 1 دقیقت، یعنی ریزشت 80-90 پیپ راحت بهتون میده، فوق العاده بهتون میده. اینجا نگاه کنین، اینجا دقیقاً کف و سقف منه و آخرین سقف من در تایم 1 دقیقه است. اینجا میاد ببین پرقدرت میشکنه، در 1 دقیقه چنج آف کاراکتر میده در روز جمعه، اما روند من در 5 دقیقه نزولیه. ببینید میتونید اینا رو ریسک نکنید، میتونید نگیرید. من به دانشجوها میگم اینها رو میتونن بگیرن اما با مدیر سرمایه کم. یعنی اگه اینجا استابلاس 2% سرمایه در راستای روند میخوای سل بگیری، اینجا وقتی شما میخوای سل بگیری هر دو نزولیه، هم 1 دقیقه هم 5 دقیقه. استاپ تو 2% سرمایه بذار. اما اینجا وقتی 1 دقیقه سعودیه، 5 دقیقه نزولیه، استاپ تو 1% سرمایه بذار. اینجا نگاه کنید دقیقاً میاد توی چنج آف کاراکتر چه اتفاق قشنگی میفته. اینجا میاد، حتی اینجا به من ورود نمیده. خب اینجا نگاه کنید دقیقاً میاد دوباره BOS با بدنه میزنه و توی کف پی آیش که قبلا اینجا بوده رو نگاه کنید دقیقاً اینجا دوباره توی کف پی آی میاد چیکار میکنه؟ میکشه میره بالا. ببین پس شما اینجا رو میتونید وارد معامله بشید. حالا دوباره اومد تو بریک بلاک، چون تایم فریم بالاش چیه؟ نزولیه. دوباره که اینجا میاد نمیتونه اینجا رو بشکنه، اگر بیاد اینجا دیگه من اینجا بایر نمیشم چون دیگه خیلی پر ریسکه. حالا اگه بایرم شدید فوقش استاپ میخورید دیگه، نهایتش اینه دیگه. ولی چقدر خوب بود که اینجا بیاد اینو بشکنه. ببینید چون روند نزولی دیگه دقیقاً نکنید چیکار میکنه؟ دقیقاً میاد میشکنه. حالا اینجا چون وقتی بره بالا پی آی شما جابجا میشه دیگه، میشه اینجا. این قبلا سقف من بوده، میاد اینجا تاچ میشه و بعد میره بالا. حالا اینجا نگاه کنید دقیقاً چه اتفاق قشنگی میفته. چقدر خوب بود که اینجا چنج بده که الان چنج هم داد و بره بالا و بعد بریزه. ببینید اینجوری کار کنه خیلی خوب بود. مثلا اینجا الان من یه دونه لو دارم دیگه، چنج آف کاراکتر من میده، بره اینجا بعد دیگه بریزه. این دیگه بهترین ستاپ معاملاتی ماهه. چرا؟ چون ما هم میگیم اینجا، ببین اینجا دقیقاً میاد به شما لو میده، دقیقاً اینجا میاد چنج آف کاراکتر میزنه، اونم با چی؟ اونم با بدنه. دیگه حق ندارم اینو ادامهش بدم، این دیگه اونم باید پاکش کنم. اینجا میاد چنج آف کاراکتر میزنه، یعنی الان هر دو روند میشه نزولی. توی این بریک بلاک این بخوای بگیری دیگه عالیه اگه بخواد اجازه بده. اگرم برگرده بیاد بالا که دیگه خیلی عالی میشه. ولی خب به شرطی که اجازه بده شما اینجا بگیرید. اینجا دیگه هر دو نزولی هن. من منتظر بودم که اینجا بیاد و من اینجا سلر بشم چون هر دو دیگه نزولی هن. اما نه، از همین بریک بلاک چیکار میکنه؟ شروع میکنه به ریزش کردن. ببین چقدر زیبا. این دقیقاً تو همون تایم 1 دقیقه روز جمعه و 5 دقیقه روز جمعه رخ داد که ما تایم 5 دقیقه اینجا هر دو نزولی شد، سلر شدیم. اینجا چنج میده، من یک بای اینجا تونستم بگیرم با مدیر سرمایه 1% چون خلاف روند تایم فریم بالا هستم. ولی اینجا خیلی دوست داشتم که بیاد چنج که میزنه بره بالا و اینجا چه سود قشنگی میتونستم بگیرم. اینجا دیگه حالا آخر شب بود دیگه نگرفتیم. ببین چقدر زیبا، چقدر جذاب. اینا مثال ها رو براتون میزنم، مثال های به روز میزنم که انشالله شما نسبت به این ستاپ چی بشید؟ قوی بشید و انگیزه بگیرید. انشالله همیشه سلامت باشید. ببخشید تایم ویدیو زیاد شد. کامل، لایک، سابسکرایب فراموش نشه. عضو کانال تلگرام بشید. انشالله امید خدا خبرهای خیلی خوبی براتون دارم. شبتون بخیر. خدا نگهدارتون.